تو مسیر رسیدن به این تمدن پیشرفت‌های خیلی زیادی داشتیم، اما شاید هیچ کدومشون به اندازه الکتریسیته تو تار و پود زندگیمون وارد نشده باشه. فقط وقتایی که برقمون قطع میشه یادمون میاد که چقدر زندگی بدون برق کسل کننده است. امروز میخوام یه شناخت کلی به دست بیاریم از اینکه چی شد که تونستیم این شکل از انرژی رو کشف کنیم و به کنترل خودمون در بیاریم. از کجا میاد، چه انواعی داره، جریان مستقیم چیه، متناوب چیه، جنگ جریان‌ها چی بود، با کلی اطلاعات مفید دیگه. همراه من باشید. اسپانسر این برنامه شرکت فیوتک هست که توسط آقای جواد مخبری تو جنوب کالیفرنیا تأسیس شده. زمینه فعالیتش ابزارهای دقیق اندازه‌گیری و سنسورهای پیشرفته و رباتیک و اینجور موارده. این شرکت تو پروژه‌های بزرگ ناسا مثل شاتل فضایی دیسکاوری، مریخ‌نورد کیوریاسیتی و پروژه‌های پیچیده مهندسی پزشکی مشارکت داشته. برای اطلاعات بیشتر میتونید به سایتشون سر بزنید و لینکدین فیوتک رو دنبال کنید که تو بخش توضیحات همین ویدیو گذاشتم. از حدود 2500 سال پیش با شکل‌های خیلی ساده از الکتریسیته سر و کار داشتیم. اون زمان فهمیده بودیم که وقتی صمغ خشک شده بعضی از درخت‌ها یا همون کهربا رو میمالیم به یه پارچه پشمی، خاصیتی پیدا میکنه که میتونه چیزای سبکی مثل پر یا علف خشک رو به خودش جذب کنه. طبق معمول، چون توضیحی برای این پدیده وجود نداشت، مردم فکر میکردن یه چیز جادویی باعث این اتفاق میشه. به نظر میاد تالس، ریاضیدان یونانی، اولین کسی بوده که سعی کرده به یه روش علمی دنبال دلیل اصلی این پدیده باشه. اما تا بیشتر از 2000 سال بعد این موضوع در حد یه سرگرمی عجیب باقی موند. تا اینکه حدود سال 1600 ویلیام گیلبرت رفت سراغش. گیلبرت برای اولین بار از کلمه لاتین الکتریکوس برای این پدیده استفاده کرد که معنیش میشه از کهربا، مربوط به کهربا. نظرش این بود که این پدیده که الان ما به نام الکتریسیته میشناسیمش توسط یه جور مایع ایجاد میشه که میتونه از یه مکان به یه مکان دیگه حرکت کنه. گیلبرت کشفیات زیادی هم در مورد مغناطیس داشت، ولی روحش هم خبر نداشت که الکتریسیته و مغناطیس در واقع دو طرف یه سکه هستن. ارتباط الکتریسیته و مغناطیس رو تو یکی از ویدیوهای بعدی که مخصوص الکترومغناطیسه با هم بررسی میکنیم. 150 سال بعد از گیلبرت، شارل دوفی از آزمایشاتی که انجام داد به این نتیجه رسید که الکتریسیته 2 نوع متفاوت داره. وقتی یه تیکه کهربا رو مالش میدیم، نوع اول تولید میشه که اسمشو گذاشته بود رزینی. اما وقتی یه تیکه شیشه رو مالش میدیم، الکتریسیته نوع دوم تولید میشه که اسمشو گذاشته بود شیشه‌ای. یعنی به یه کشف اولیه‌ای از بارهای الکتریکی منفی و مثبت رسیده بود. غیر از این متوجه شد اجسامی که الکتریسیتهشون از یه نوعه همدیگر رو دفع میکنن، اما اونایی که از یه نوع نیستن همدیگر رو جذب میکنن. اون زمان منبع الکتریسیته دستگاه‌های ساده‌ای بود که از طریق مالش الکتریسیته تولید میکرد. یعنی انرژی عضلات اون فردی که دستگاه رو میچرخون تبدیل میشد به انرژی الکتریکی. الکتریسیته که با این روش‌های مالشی تولید میشه معروف به الکتریسیته ساکن، چون تا وقتی که کاری بهش نداشته باشیم تو همون جسمی که تولید شده باقی میمونه. یه نوع دیگه هم داریم به نام الکتریسیته جاری یا جریان الکتریکی که جلوتر در موردش توضیح میدم. بعدش این سوال پیش اومد که جرقه‌های طبیعی که تو آسمون میبینیم، یعنی همون صاعقه، چه ارتباطی داره با جرقه‌های مصنوعی که رو زمین تولید میکنیم؟ یکی از افرادی که دنبال جواب این سوال بود، بنجامین فرانکلین از بزرگترین بنیانگذارای آمریکا بود. فرانکلین یه بادبادک ساخت که یه سیم مسی روش نصب کرده بود. نخ بادبادک هم از جنس کنف بود و به همین سیم وصل شده بود. یه روز طوفانی با کمک پسرش این بادبادک رو فرستاد هوا. قرار بود سیم مسی الکتریسیته رو از رعد و برق بگیره و از طریق نخ کنفی که بارون خیسش کرده و رسانا شده به سطح زمین منتقل کنه. انتهای این نخ هم یه کلید فلزی بسته بود تا بتونه جرقه‌های الکتریکی رو تشخیص بده. بعد از یه مدت با نزدیک کردن انگشتش به کلید جرقه‌های ضعیفی احساس کرد. با یه وسیله خیلی ساده به نام بطری لیدن که اون زمان برای ذخیره الکتریسیته استفاده میشد، تونست این الکتریسیته‌ای که از آسمون گرفته بود رو ذخیره کنه. البته فرانکلین شانس آورد که صاعقه مستقیما به این بادبادک برخورد نکرد، وگرنه میتونست باعث مرگش بشه. اما همون مقدار خیلی کمی که به دست آورده بود نشون میداد ماهیت صاعقه احتمالاً با این الکتریسیته ساکنی که ما رو زمین تولید میکنیم یکیه.
قدم بزرگ بعدی رو شارل کولون برداشت. کار مهمی که کولون انجام داد این بود که کره‌های کوچیکی رو با الکتریسیته ساکن باردار می‌کرد، بعد سعی می‌کرد نیروهای جاذبه و دافعه‌ای که به هم وارد می‌کنن و اندازه‌گیری کنه. در نهایت یه فرمول مهم به دست آورد که معروف به قانون کولون. اواخر قرن 18 یه پزشک ایتالیایی به نام لویجی گالوانی زمانی که مشغول تشریح بدن یه قورباغه مرده بود متوجه شد برخورد چاقوی جراحی به عصب پای قورباغه باعث میشه پاش حرکت کنه. بعدش اومد فلزات مختلف مثل آهن و مس و برنج و وصل کرد به پاهای قورباغه، دید بازم این حرکت‌ها اتفاق میفته. بعد از این آزمایش‌ها به این نتیجه رسید که بدن موجودات زنده میتونه یه نوعی از الکتریسیته ایجاد کنه که اسمشو گذاشت الکتریسیته حیوانی. اما آلساندرو ولتا با آزمایشاتی که انجام داد فهمید دلیل حرکت پاهای قورباغه در واقع همون فلزات هستن. وقتی فلزاتی با جنسای مختلف از طریق یه جسم مرطوب به هم وصل میشن، شوک‌های الکتریکی ضعیفی ایجاد میشه. تو اون آزمایش هم گوشت پای قورباغه همین محیط مرطوب بود. الکتریسیته ضعیفی که تولید میشد عضلات پای قورباغه رو تحریک میکرد. بعدش با الهام از همین قضیه اومد 2 ورقه فلزی، یکی از جنس مس، اون یکی از جنس روی، کنار هم قرار داد و بینشون هم یه ورقه کاغذی گذاشت که آغشته به آب نمک بود. اینجوری نمونه اولیه باتری‌های امروزی ساخته شد که میتونست از طریق واکنش‌های شیمیایی الکتریسیته تولید کنه. تا قبل از ساخته شدن باتری، الکتریسیته رو به صورت جرقه‌های کوتاه و زودگذر داشتیم. اما باتری ولتا یه جریان پیوسته تولید می‌کرد. ولتا متوجه شد که این الکتریسیته رو میتونه با استفاده از سیم‌های فلزی از یه نقطه به نقطه دیگه منتقل کنه. حالا رسیده بودیم به الکتریسیته جاری یا جریان الکتریکی. بعدش هانس کریستیان اورستد متوجه شد که قطب نما کنار یه سیمی که توش جریان الکتریکی برقراره منحرف میشه. با آزمایشات بیشتر به این نتیجه رسید که جریان الکتریکی داخل یه سیم باعث میشه اطراف اون سیم میدان مغناطیسی ایجاد بشه. بعد از اون آندره ماری آمپر 2 سیم به موازات هم قرار داد که داخلشون جریان الکتریکی وجود داشت. وقتی که جریان هر دوشون توی یه جهت بود، این 2 سیم به سمت همدیگه جذب می شدن. ولی وقتی که جهت جریانشون مخالف هم بود، از هم دور می شدن. دلیلش همین میدان مغناطیسی بود که اطراف سیم ها تشکیل می شد. این کشفیات یه زمینه‌ای شد برای کشف خیلی مهم بعدی، یعنی موتور الکتریکی که باهاش میتونیم انرژی الکتریسیته رو تبدیل کنیم به حرکت. مایکل فارادی متوجه شد که با استفاده از یه آهنربای دائمی میتونیم سیمی که توش جریان وجود داره رو وادار به حرکت کنیم. چون این سیم خودش یه آهنربای موقته که میدان مغناطیسی خودشو داره. برای همین از طرف میدان مغناطیسی اون آهنربای دائمی بهش نیرو وارد میشه. فارادی در واقع یه موتور الکتریکی خیلی ساده و ابتدایی ساخته بود که اجداد اولیه همین موتورهای امروزی بود. اما بعدش یه چیز مهمتر کشف کرد. متوجه شد همین فرایند رو میشه برعکسش کرد. یعنی اگه خودمون اون سیمو بچرخونیم توش جریان الکتریکی تولید میشه. این همون ژنراتور برق بود که باهاش میتونیم انواع مختلف انرژی رو تبدیل کنیم به انرژی الکتریکی. فقط کافیه به یه طریقی حلقه های مسی یا همون سیمپیچ رو داخل یه میدان مغناطیسی بچرخونیم تا جریان الکتریکی تولید بشه. مثلا یه راهش اینه که یه موتور بخار داشته باشیم که از سوختای فسیلی استفاده میکنه برای چرخوندنش. این همون اتفاقیه که تو نیروگاه‌های بخار میفته که تو کل دنیا برای تولید برق استفاده میشن. نیروگاه‌های هسته‌ای هم داریم که به جای نفت و گاز از انرژی هسته‌ای برای چرخوندن ژنراتورها استفاده میکنن. نیروگاه‌های بادی و آبی هم داریم. اما ماهیت واقعی الکتریسیته همچنان ناشناخته بود. دلیلش هم این بود که ریشش از اتم‌ها بود که اون موقع شناخت خیلی کمی ازشون داشتیم. کم کم دانشمندا به این نتیجه رسیدن که باید یه جور ذره الکتریسیته وجود داشته باشه. الکتریسیته ساکن از جمع شدن این ذرات به وجود میاد. جریان الکتریکی هم از حرکت این ذرات از یه نقطه به یه نقطه دیگه ایجاد میشه. چند سال بعد الکترون کشف شد که در واقع همون ذره الکتریسیته بود که پیش بینی کرده بودن.
حالا میخوایم یه مقدار وارد جزئیاتش بشیم. نکته اصلی بار الکتریکیه. میدونیم که تو هر اتم پروتونای داخل هسته بار الکتریکی مثبت دارن، الکترونای اطرافش هم بار الکتریکی منفی دارن. تو حالت عادی مقدار این دوتا با هم برابره. در نتیجه اتم از نظر الکتریکی خنثی محسوب میشه. هر بار الکتریکی اطراف خودش یه خاصیتی ایجاد میکنه به نام میدان الکتریکی. وقتی که یه بار الکتریکی، مثلا یه الکترون یا پروتون، داخل میدان الکتریکی یه بار دیگه قرار میگیره، از طرف اون میدان بهش نیرو وارد میشه. اگه هر دوشون مثبت باشن یا هر دوشون منفی باشن، این نیرو دافعه است. اما اگه یکیشون مثبت باشه اون یکی منفی، این نیرو جاذبه است. نکته مهم بعدی اینه که تو مواد مختلف بعضی از الکترون‌ها فقط مربوط به یه اتم نیستن. میتونن بین چندین اتم جابجا بشن. به اینا میگن الکترون‌های آزاد. هر ماده‌ای که تعداد الکترون‌های آزادش زیاد باشه بهش میگن رسانا، مثل فلزات. اما موادی که تعداد این الکترون‌ها توشون خیلی کمه بهشون میگن نارسانا، مثل پلاستیک. دیدیم که اولین شکلی از الکتریسیته که کشف کردیم الکتریسیته ساکن بود. وقتی یه خطکش پلاستیکی رو با پارچه پشمی مالش میدیم، اصطکاک بین این دوتا باعث میشه یه تعدادی الکترون از اتمای پارچه جدا بشن و منتقل بشن به اتمای خطکش. خطکش نارساناست. برای همین این الکترونای اضافی نمیتونن به راحتی داخلش جابجا بشن. تا وقتی که کاری به کارشون نداشته باشیم همونجا میمونن. دلیل اینکه خطکش میتونه تیکه‌های کاغذ رو جذب کنه همین نیروی جاذبه بین بارهای الکتریکی منفی و مثبت تو خطکش و کاغذه. پس منشأ الکتریسیته ساکن الکترون ها هستن. اگه به یه جسم نارسانا الکترون اضافی بدیم یا الکترونای خودش رو ازش بگیریم، اون جسم دارای الکتریسیته ساکن میشه. اما الکتریسیته جاری چیه؟ چطور میشه که انرژی الکتریکی داخل یه سیم جاری میشه؟ وقتی یه توپی رو از رو زمین برمیداریم میبریم بالا، برای اینکه به نیروی گرانش زمین غلبه کنیم یه مقدار مشخصی انرژی مصرف کردیم. این انرژی داخل توپ ذخیره میشه که بهش میگن انرژی پتانسیل گرانشی. یعنی پتانسیل یا توانی که به خاطر نیروی گرانش ایجاد شده. پس مکان اول و دوم توپ از نظر پتانسیل گرانشی یه اختلافی با هم دارن. وقتی که توپ بالاست، پتانسیل گرانشیش بیشتره. به این میگن اختلاف پتانسیل گرانشی. حالا همین مثال رو میبریم تو الکتریسیته. فرض کنید یه بار الکتریکی منفی داریم که تو این نقطه ثابته. مثلا یه دونه الکترون. اطراف خودش هم همونطور که گفتم یه میدان الکتریکی ایجاد میکنه. یه الکترون دیگه هم داریم که از این فاصله داره. بین اینا یه نیروی دافعه وجود داره. پس اگه بخوایم دومی رو نزدیک کنیم به اولی، باید یه مقداری انرژی مصرف کنیم تا به این دافعه غلبه کنیم. این انرژی تو الکترون ذخیره میشه که بهش میگن انرژی پتانسیل الکتریکی. توپی که بالا بردیم وقتی رهاش میکنیم سقوط میکنه. یعنی تمایل داره از پتانسیل گرانشی بیشتر بره به کمتر. در مورد الکترون هم همینه. تمایل داره از نقطه‌ای که پتانسیل الکتریکیش بیشتره بره به نقطه‌ای که کمتره. به اختلاف بین پتانسیل الکتریکی این دوتا نقطه میگن اختلاف پتانسیل الکتریکی یا همون ولتاژ. اصلی ترین کاری که هر منبع الکتریسیته مثل باتری یا ژنراتور انجام میده ایجاد اختلاف پتانسیله. مثلا واکنش‌های شیمیایی که داخل باتری قلمی یا باتری ماشین اتفاق میفته باعث میشه الکترون‌ها یه قطب باتری رو ترک کنن و تو قطب دیگه‌اش جمع بشن. در واقع بهشون انرژی اضافی میده، میبرشون به یه نقطه‌ای با پتانسیل الکتریکی بالاتر. این همون ولتاژ باتریه. مثلا یه باتری 1.5 ولتی بین دو قطبش اختلاف پتانسیلی به اندازه 1.5 ولت وجود داره. داخل خود باتری الکترونایی که تو قطب منفی جمع شدن سعی میکنن برن به قطب مثبت که پتانسیل الکتریکی کمتری داره. ولی خب باتری طوری طراحی میشه که اجازه این کارو نمیده. اما وقتی که دو طرف یه سیم مسی رو وصل کنیم به دو تا قطب باتری، الکترونا از قطب منفی خارج میشن، داخل سیم حرکت میکنن به سمت قطب مثبت، بعدش دوباره وارد باتری میشن. از پتانسیل بیشتر به پتانسیل کمتر.
مثل توپی که بر اثر گرانش سقوط میکنه. این میشه یه مدار خیلی خیلی ساده که جریان الکتریکی توش برقراره. پس جریان الکتریکی چیزی نیست جز الکترون هایی که از یه نقطه با انرژی بالاتر یا پتانسیل الکتریکی بیشتر میرن به یه نقطه با انرژی پایینتر یا پتانسیل الکتریکی کمتر. حالا اگه یه وسیله مصرف کننده برق مثل یه لامپ سر راه این الکترون ها قرار بدیم، ازشون انرژی میگیره و یه کار مشخصی انجام میده، مثلا نور تولید میکنه. اما الکترونای آزاد سیم چه نقشی تو این ماجرا دارن؟ یه شیلنگو در نظر بگیرید که داخلشو با ساچمه کاملا پر کردیم. حالا اگه یه ساچمه دیگه از یه طرفش وارد کنیم، بلافاصله از اون طرفش یکی دیگه میزنه بیرون. در مورد یه سیمی که توش جریان الکتریکی برقراره هم همین اتفاق میفته. یعنی این سیم پر از الکترونای آزاده، بعد به محض اینکه الکترونای جدید از طریق باتری وارد سیم میشن، از اون طرفش الکترونای آزاد خارج میشن. اینجوری میشه که جریان الکتریکی داخل سیم برقرار میشه. حالا سوال بعدی اینه که چرا دو نوع جریان داریم؟ یعنی یه جریان مستقیم داریم، یه جریان متناوب. تفاوت این دوتا چیه؟ تو جریان مستقیم اختلاف پتانسیل یا همون ولتاژ تو زمانهای کوتاه تقریباً ثابت میمونه، مثل برقی که باتری‌ها تولید میکنن. البته خب باتری تو طولانی مدت ولتاژش پایین میاد، ولی تو زمانهای کوتاه تقریباً ثابته. جریان متناوب هم همون حرکت الکترون‌ها داخل سیمه، اما به یه شکل متفاوت‌تر و پیچیده‌تر. تو این نوع جریان مقدار ولتاژ به صورت سینوسی تغییر میکنه. دائما بین یه مقدار ماکسیموم و مینیموم جابجا میشه. ژنراتورایی که برای تولید برق استفاده میشن جریان متناوب تولید میکنن، چون چرخشی که دارن باعث میشه میدان مغناطیسی که از طرف آهنرباها به سیم پیچ وارد میشه به صورت متناوب تغییر کنه. البته همین ژنراتورها رو تونستن تغییراتی بدن که به جای برق متناوب برق مستقیم تولید کنه. پس اینکه دو نوع جریان برق داریم به خاطر روش‌های متفاوتیه که تولید میشن. در کل این دو نوع جریان خیلی راحت میتونن به همدیگه تبدیل بشن. برق شهری که تو خونه‌های ماست از نوع متناوبه، اما خیلی از وسیله‌های الکترونیکی نیاز به برق مستقیم دارن. شارژر گوشی شما همین کارو میکنه، برق متناوب رو تبدیل میکنه به مستقیم. اینکه برق مستقیم بهتره یا متناوب از همون زمانی که این دوتا کشف شدن وجود داشته. توماس ادیسون یه شرکت الکتریکی بزرگ داشت که برای روشن کردن لامپ‌ها و چرخوندن موتورها از جریان مستقیم استفاده می‌کرد. اما کم کم یه جبهه دیگه در مقابلش تشکیل شد که معتقد بودن جریان متناوب عملکرد بهتری داره. اصلی ترین افراد این گروه نیکولا تسلا بود و جورج وستینگهاوس. اینا نظرشون این بود که جریان مستقیم خیلی پرهزینه است، چون هم تجهیزات گرون قیمتی لازم داره، هم اتلاف انرژیش زیاده. از اون طرف ادیسون میگفت برق متناوب به خاطر ولتاژ بالایی که داره برای کاربردهای شهری خطرناکه. این اختلاف اونقدر بالا گرفت که معروف شد به جنگ جریان‌ها. هر کدوم از دو طرف سعی داشتن تو رقابت برای مجهز کردن شهرهای آمریکا به برق از جریان مورد نظر خودشون استفاده کنن. خیلی از شهرها از برق مستقیم ادیسون استفاده می‌کردن، بعضی از شهرها هم از برق متناوب وستینگهاوس. ادیسون با پول و نفوذ رسانه‌ای خیلی زیادی که داشت، تلاش زیادی برای شکست رقباش می‌کرد. مثلا از حوادث برق گرفتگی که چند بار باعث مرگ آدما شده بود، خیلی برای کوبیدن جریان متناوب استفاده کرد. بعضی از طرفداراش هم با وصل کردن این برق به حیوانایی مثل سگ یا اسب سعی می‌کردن نشون بدن این جریان چقدر خطرناکه. اما در نهایت بعد از چندین سال جنگ و جدال، جریان متناوب تسلا و وستینگهاوس بود که برنده شد. دلایل مختلفی هم داشت، اما احتمالاً مهمترین دلیلش این بود که از نظر اقتصادی بصرفه‌تر بود. یه موضوع دیگه که شاید برای شما هم سوال باشه، بحث فاز و نوله. الکتریسیته از طریق 3 تا سیم از نیروگاه تولید برق منتقل میشه به شهر ما. اینا همون چیزی هستن که به نام برق 3 فاز میشناسیم. این 3 تا سیم وارد یه دستگاهی میشن به نام ترانسفورماتور یا همون ترانس برق. هر سه‌شون ولتاژ خیلی بالایی دارن، اما با هم یکی نیستن.
ترانس میاد ولتاژ این ستا رو کلی پایین‌تر میاره، بعدش تو چند تا سیم ارسال میکنه به کوچه ها و خیابونا که یکیش هم سیم نوله. تو مثالی که زدم دیدیم تا وقتی که دو طرف سیم به دو قطب باتری وصل نشه جریانی توش برقرار نمیشه. در مورد برق متناوب هم همینه. سیم فاز یه ولتاژ مشخصی داره، مثلا 220 ولت، ولی هیچ وسیله‌ای با همین یه دونه سیم کار نمیکنه، چون مدار کامل نیست، الکترونا جایی ندارن که برن. سیم نول تنها وظیفش همینه که مدار رو کامل کنه. الکترونا از سیم فاز وارد وسیله مصرف کننده برق میشن، یه مقداری انرژیشون رو از دست میدن، بعدش از طریق سیم نول برمیگردن به همون ترانس. اونجا این سیم وارد عمق زمین میشه که مرطوبه. اینجوری الکترونایی که از وسیله برقی رد شدن و وارد سیم نول شدن منتقل میشن به زمین. تو خیلی از کشورها سیستم برق‌کشی اینجوریه که غیر از فاز و نول یه سیم سومی هم دارن به نام ارث یا اتصال به زمین که کاربرد امنیتی داره. این سیم بدنه فلزی دستگاه‌های برقی رو وصل میکنه به زمین. حالا اگه سیم فاز این وسیله برقی با بدنش اتصال پیدا کنه، برقش با شدت زیادی منتقل میشه به زمین. در نتیجه یه جریان بزرگی از کنتور برق میگذره. کنتور هم یه فیوز داره که به جریانای خیلی زیاد حساسه. برای همین وقتی این اتفاق میفته فیوز میپره و برق ساختمون قطع میشه. دیگه دچار برق گرفتگی نمیشیم. زمانی که سیم فاز و نول هم به هم دیگه برخورد میکنن همین اتفاق میفته. یعنی مدار کامل میشه و یه جریان عظیمی از کنتور عبور میکنه که باعث میشه فیوز بپره. الکتریسیته فقط مال دنیای بیرون نیست. بدن خودمون هم با همین زنده است. مغزمون با سیگنال‌های الکتریکی کار میکنه. قلبمون هم همینطور. تو کل عصبای بدنمون دائما داره سیگنال‌های الکتریکی جابجا میشه. زندگی از این ویژگی مهم اتم‌ها خیلی زیاد استفاده کرده.